سلام دوستان، به کانال یوتیوب من خوش اومدین. دوستان، موضوع ویدیو امروز ما در مورد اینه که چه کشوری برای زندگی مخصوصا برای ایرانیا خوبه. البته این نظر منه، هر کس هم نظر خودشو داره، میتونین نظرات خودتون رو هم بنویسین. اما طی مسافرتایی که ما خودمون داشتیم این کشور بیشتر برای ایرانیا مناسبه، هم از لحاظ اخلاق مردم، هم از لحاظ فرهنگ مردمش، از بابت غذا و از بابت تفریحات، از هر لحاظ برای ایرانیا مناسبه. اینجا رو ببینین، ما اومدیم الان پورتولا. اینجا یکی از پورت های این شهره. حالا شما حدس بزنین که اینجا کدوم شهره. مجسمه کریستوف کلمب که قراره از اینجا برداشته بشه، چون که اینا معتقدن که اهل این شهر نبوده، اهل این کشور نبوده. کشور از بابت اینکه زبانش لاتینه و خیلی راحت میشه یاد گرفت، برای ما ایرانیا خیلی خیلی مناسبه. هم برای زندگی، هم برای سرمایه‌گذاری هم میتونین بکنین، با خرید خونه هم میتونین اقامت بگیرین و همچنین میتونین راحت‌تر به پاسپورت این کشور هم برسین. فقط یه ایرادی داره این کشور. ایرادش هم اینه که خیلی سخت میشه کار اینا پیدا کرد، چون چند سال بعد از کرونا یک کم اقتصادش ضعیفتر شده. اما اگر شما یه کار ریموت داشته باشین که بدون حضورتون بتونین درآمد داشته باشین، این کشور خیلی خیلی مناسبه برای شما ایرانیا. این کشور جایی نیست جز اسپانیا. البته ما اومدیم شهر بارسلونا، اونطور که شنیدیم مادرید از اینجا هم زیباتره. مردمش واقعا خونگرم هستن، خیلی با آدم گرم میگیرن، چون اون یکی کشورهای اروپایی که میریم یکم مثلا حالت خشک دارن، اما اینجا خیلی کمک میکنن، خیلی خونگرم هستن، مهمون نواز هستن. تقریبا فرهنگشون شبیه ما هستش. چطور ما مثلا بزن و برقص و بعد دوره همی و اینجور چیزا رو دوست داریم، اینجا هم تقریبا شبیه ایرانه و همون صمیمیت بین مردم هستش. همونطور که گفتم با خرید ملک هم میتونیم به اقامت دائم برسیم که خیلی از ایرانی‌ها این اواخر همین کار رو انجام میدن. اگر بخوایم از پیشینه تاریخیش هم بگیم که خیلی پیشینه خوبی داره و خیلی کشور قدیمی هستش. از بابت هزینه زندگی هم همینطور، یعنی هزینه‌های زندگی اینجا خیلی پایین‌تره. اگر بخوایم مثلا به عنوان یک کشور توریستی بهش نگاه کنیم، اصولاً کشورهای توریستی اکثرا هزینه‌هاشون بالا هستش، اما اینجا هزینه‌ها خیلی مناسبه، هم از بابت اجاره خونه، هم از بابت مثلا خورد و خوراک و اینا. کشوری که توریستی هم باشه، موقعیت‌های شغلی خاصی هم که به توریست رفت داره میتونه اینجا بهتر هم باشه. از بابت پذیرش مهاجران هم همچنین این کشور مثلا خیلی مهاجر پذیرتره، مردمش با مهاجرا کنار میان، اینجوری نیست که مهاجرا اینجا اذیت بشن. مردمش واقعا خیلی کول هستن، یعنی زیاد دنیا رو سخت نمیگیرن، همش دوست دارن یه موزیکی چیزی بزنن و همش خوش باشن دیگه. کلا اهل اینجور خوشی‌ها هستن، زیاد مثلا سخت نمیگیرن، کار سخت ندارن، مثلا از صبح تا شب فقط کار بکنن مثل کشورهای مثل آلمان و اینا. من اونجور که شنیدم تفریح مردم خیلی اونجا کمتره و ربات مانند زندگی میکنن، اما اینجا شب ساعت 1 بیرون بیاین تفریح هستش. البته همه شهرها رو نمیدونم، بارسلونا و مادرید رو شنیدم که این سبکی هستن. ببینین آب و هواش اونقدر که خوبه، این توتیا بین کبوترها هستن و کسی کاری به کارشون نداره.
خیلی جالبه که ما فقط توی اسپانیا اینو دیدیم که توتی هم بین کفترها به چرخه. اینجا ختم میشه به پارک سیوتادلا که یکی از پارک‌های خوشگل اسپانیا هستش. از آب و هوا هم که بگم، اینجا الان وسط زمستون آب و هواش این شکلیه. البته از یه بابت خوبه، از یه بابت بده. کلیسای ساگرادا فامیلیا یکی از شگفت‌انگیزترین کلیساهای جهانه که تو شهر بارسلونا قرار داره. این کلیسا توسط آنتونی گاودی یکی از معمارای معروف اسپانیا طراحی شده و اولین کلیساییه که حضرت مسیح به صورت معلق قرار داره. از 56 تا ستون تشکیل شده که این ستون‌ها به شکل درخت هستن و جلوه جنگل مانندی به این کلیسا میده. اولین کلیسای مدرنیه که توی جهان میتونیم ببینیم. همونطور که میبینید روی این دیوار 3 تا حرف خیلی پررنگ هستن و رنگشون متفاوته. اینا اول حروف اسم افرادیه که اینجا رو طراحی کردن و همونطور که از این آینه میبینین شکل درخت مانند این ستون‌ها معلوم میشه. و این قسمت که مسیح مصلوب شده تولدش رو هم نشون میده. از تولد تا مرگش رو نشون میده که مرگش هم نشون میده که به سمت نور یعنی بهشت راهی میشه. همچنین این کلیسا خیلی طول کشیده تا ساختش تموم بشه و هنوز هم تموم نشده و امیدواریم که سال 2026 ساختش تموم بشه و این ابزاری که میبینین اینا باقی مانده از 140 سال پیشه و کنارش تاریخاش نوشته شده. مثلا اون موقع که مثلا برق نبوده از این شمع‌های بزرگ استفاده میکردن، یا همچنین مثلا محرابش عوض شده، قسمت مثلا صندلی‌ها عوض شده. همونطور که میبینین شمعدونای قدیمی هستن که اینجا گذاشتن تا مردم ببینن که این روند ساختش چقدر طول کشیده و این ابزارها رو رفته عوض کرده. مثلا این صندلی رو که میبینی خیلی دیگه قدیمی شده، از این صندلی دیگه استفاده نمیکنن. نقاشی‌هایی که روی زمین می‌بینین نشون دهنده داستانیه که از کتاب مقدس برداشتن و نشون میده که عیسی مسیح با الاغ وقتی که وارد اورشلیم میشه مردم با نخل و این چیزا برای استقبالش میان و جلوه معنوی به کلیسا داده. این اعدادی که روی دیوار کلیسا میبینین اگر به صورت افقی و عمودی یا از قطر جمع ببندین عدد 33 به دست میاد که حضرت مسیح در 33 سالگی به صلیب کشیده شد. این کشور از بابت امنیت هم خیلی بالا هستش. نمیگم که 100% سیفه، هیچ کشوری 100% سیف نیستش. میگن اینجا دزدی زیاده و به خود ما هم میگفتن که مراقب مثلا گوشیاتون باشین و فلان. دزدی گوشی خیلی زیاده اینجا، اما ما نه همچین صحنه دیدیم نه خدا رو شکر تجربه کردیم. بالاخره هر کشور مثلا این ناامنی ها رو داره، این دزدی ها رو داره، اما خدا رو شکر اینجا ما باش مواجه نشدیم. اگر هم شما نظری دارین در مورد اسپانیا حتما برامون بنویسین که ما هم بدونیم که دیگه چه خصوصیات، چه مزیت‌ها و چه بدیهایی داره. بالاخره این کشور یکی از کشورهاییه که میتونه انتخاب ما باشه برای مهاجرت دوممون. البته هنوز نمیدونیم کدوم کشور میخوایم بریم بعد از تموم کردن درسمون. شاید هم خود رومانیو موندیم، اما این کشور یکی از انتخاب‌های ما برای مهاجرت دوممون هستش. دوستان اگر نظری دارین در مورد این کشور یا در مورد کشور رومانی حتما توی کامنت ها برام بنویسین. امیدوارم این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.